این موضع مرکزی طبیعت‌شناسی در ناحیه باباجان غفوروف است که روز گذشته با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان رسما به فعالیت شروع نمود. مرکزی طبیعت‌شناسی در جماعت دهات غازیان ناحیه باباجان غفوروف مکان گرفته بیش از 200 نوع پرنده‌های گوناگون را فرا می‌گیرد. از جمله شماره عمومی شترمرغ در این موضع 150 عدد را تشکیل می‌دهد. دروازه قد شترمرغ از 280 تا 3 سانتی متر است. وای از 90 گرم سر کرده تا 150 کیلوگرم وزن میگیرد. اما ماستیش بشه دیگر نایرنش نمیمونه. دیگر نمیدونم. اونش 70-80 سو. همش تمپراتور بدنش 40 گرادوس و خنک نمیخورد. بول بار بارون و میگه. یوسف علیموف راهبر مرکز طبیعت‌شناسی است و میگوید تخم و گوشت شترمرغ فایده دارد. یک شترمرغ 80 کیلوگرم گوشت میدهد. این نوع پرنده بیشتر جواری مکه، سبوس و دان میخورد. تخمش از تخم مقرری پرنده های خانگی 3 مراتب کلانتر است. این تخمی که در دست من است تخم شترمرغ است و آن از 1 تا 200 کیلوگرم وزن دارد. متخصصان ساحه طبیعت شناسی میگویند که ارزش این تخم شروع از 100 سومانی تا 500 سومانی می باشد. بغیر از شترمرغ در اینجا کپک، فزن، طاووس و نوعهای دیگری پرنده ها پرورش می‌یابند. پرنده ها از کشورهای اوکراین، روسیه، کشورهای نزد بالتیک و ایران وارد شدند. این جانوران اساساً ارزان، آفتاب پرست و دانهای مخصوص را استعمال می‌کنند. ترشماری پرنده های بسیار کرده در اینجا. یک گوشه طبیعت زنده مقصد داشتیم که هر خیلی پرنده های نادر رو در تاجیکستان خود مقای کنیم. این شترمرغ رو ما از ایران آورده بودیم در دانه. همین در دانه ما تا 50 سر شترمرغ رو رساندیم. آینده مقصد داریم که سرشمارش بسیار کنیم. بازاری درونی کدوم رو با گوشت و تخمش باید کنیم. این توتی عادی نیست و جز از زیبا بودنش سخن میگوید. متخصصان ساحه پرنده پروری به این جفتی توتی 25 کلمه را آموزاندند و آن را توتی لطیف نام گذاشتند. این توتی ها سخنها را تکرار میکند. کلمه های شمو قلای، نغزمی، ارسیکولا تکرار به تکرار میگوید که پسند تماشابین است. نغزمی؟ همه 200 نمودی پرنده های این مرکزی طبیعت شناسی خصوصیتی به خود خاص دارند. بنا به اطلاع تشکیل کنندگان این مرکز بجز از شترمرغ، مرغ فرعون، تزرو نقرگین و طلایی دقت جلب کننده می باشد. جای یک طبیعتی خیلی زیبا شد. من خیلی خرسندم. یک جایی با تاریخ شد برای کودکان، برای کلانسالان یک طبیعتی زیباست. من خیلی خوشم. من به اساسا همین رها شترمرغ ها معقول شد. خیلی عجیب که این چیز در تاجیکستان نبود. این پیدا شد و این یک با منی طبیعت زیبا که اینها فقط در روسیه، در قزاقستان این در تاجیکستان این چیز آماده، چیزی خیلی خوش‌روشی شده. چنین مرکزی طبیعت شناسی در ناحیه باباجان غفوروف الحال یگانه است. هدف اساسی آن جلب بیننده به عالم پرندگان گوناگون بوده، ذوق طبیعت دوستی را بیدار می‌کند. گزارش مفنشکور و نسیم رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.